سلام، خوش اومدید به دوره پروژه محور جنگو. تو این جلسه قصد دارم دوره رو بهتون معرفی کنم که قراره چه پروژه‌ای رو با هم انجام بدیم و چه چیزی رو تو طول این دوره با هم یاد بگیریم و چه پیش نیازایی داره این دوره. راستی لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. پروژه‌ای که قراره با هم یاد بگیریم و انجام بدیم یک کوتاه کننده لینکه که این روزا خیلی کاربردی و خیلی جاها داریم می‌بینیم که ازشون استفاده می‌کنن. همونجوری که الان دارید تو صفحه می‌بینید، قرار این پروژه رو با هم دیگه انجام بدیم که اول از همه به عنوان ورودی یه لینکی رو میگیره، لینکی که قراره کوتاه بشه و بعد از اون تو ادامه یه آدرس دلخواه رو میگیره، آدرسی که قراره به اون آدرس کوتاهش کنیم و ازش استفاده کنیم و بعد با کلیک روی دکمه کوتاه کن لینکی که بهمون داده کوتاه میشه و این با اینم یه لیست لینک های کوتاه شده رو داریم که اینجا ما لیست اون لینک هایی که قبلا کوتاه کردیم و بهمون نشون میده و تعداد بازدید هر کدومو. الان اگه به طور مثال من این لیست این گوگل رو کپی کنم، لینکش رو توی یه تب جدید بازش کنم، همونجور که میبینید اول آدرسش 127.0.0.1 پورت 8000 که این پورت لوکال جنگوه که جنگو روی این پورت لوکال بالا میاد و بعد ادامهش اسلش گوگل. من گفته بودم این گوگل دات کام رو به گوگل کوتاه کن و بعد من اگه این لینک رو اینتر بزنم و سرچش کنم وارد صفحه اصلی گوگل میشه برام و از اون ور اگه من برگردم اینجا تعداد بازدیدامو نگاه کنم، تعداد بازدیدام 4 تا بود و اگه اینو من یه رفرش بکنم تعداد بازدیدام هم یه دونه اضافه میشه و تعداد بازدیدام منم به 5 تا تبدیل میشه که اینجا حالا باز دوباره یه دکمه داریم که میتونیم برگردیم به لینک اصلی. توی این دوره پیش نیازایی که لازمه یاد بگیرید یه مقدار کمی پایتونه و همچنین اگر HTML و CSS هم بلد باشید تا یه حدی خیلی میتونه بهتون توی ادامه پروژه کمک کنه. البته اگر هم بلد نبودید من کل اینا رو به شما یاد میدم و جای هیچ نگرانی نیست. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. ممنون میشم اگه این ویدیو رو لایک کنید و چنلمو سابسکرایب کنید تا از ویدیوها و آموزشایی که در آینده میذارم مطلع باشید.